جام ملت‌های آسیا که مهمترین تورنمنت فوتبالی توی آسیا و البته قاره اقیانوسیه است. همین چند وقت پیش که نه دقیقاً دو سه روز پیش تموم شد و قطر برای دومین دوره متوالی قهرمان این رقابت‌ها شد و این بار توی خود کشور قطر. خیلی مختصر و کوتاه میگم، همونطور که میدونید ما یه ویژه برنامه داشتیم درباره جام ملت‌های آسیا که قرار بود هر هفته مسابقات همون هفته رو بررسی کنیم که تا مرحله گروهی این کار انجام شد، اما از مرحله یکشتم یکم فشردگی مسابقات خیلی رفت بالا و من مجبور شدم که اون بازیایی که مهمن ویدیوی لاین پاسشون بسازم، برای همین هی افتاد عقب تا اینکه فینالم برگزار شد. ولی این سری ویدیو واقعا حیفه که به اسمم نرسونیمشون، برای همین قراره که این دفعه یکم خیلی فشرده تر توی دو تا اپیزود یا یه اپیزود جمعش کنیم و این سری ویدیو رو به پایان برسونیم. حالا این بستگی به این داره که این تایم ویدیو تا چه حدودی پیش بره. اگر ببینم که زیاد میشه احتمالاً نصف کنیم و 8 بازی این اپیزود و بقیه بازی که احتمالاً 70 رو اپیزود بعدی بذاریم. و در نهایت هم باید بگم که به خاطر این اپیزود این سری ویدیو های جام ما و جام ملت‌های آسیا خیلی فشرده شد، چنل ما خیلی فشرده کار کرد و سری ویدیوهای مثل سری ویدیوهای زون فوتبال و یه سری ویدیوهای فان هفتگی و سری ویدیوهای مثل گام های تاریخ رو از چنل برداشتیم و دلیلش هم همون فشردگی رقابت جام ملت‌های آسیا بود. برای همین این یکی دو تا اپیزود باقی مونده از این سری ویدیو هم که رد کنیم و بره دیگه برمیگردیم به روال عادی. اما دیگه قهرمانان اروپا هم که تنوش حسابی داره، حالا نظرتون چیه تا اینجا که اومدی؟ این کامنت هم بذارید و نظرتون رو بگید. یه سری ویژه برنامه درباره همون اتفاقات هفتگیشون درست کنیم و تقریبا مثل جامعه زون فوتبال بشه، سری ویدیوی زون فوتبال. نظرتون چیه حتما توی کامنت ها بمیگید. خیلی مخلصم، بریم سراغ ویدیوی که خیلی عقبیم. شروع میکنیم از اولین بازی مرحله یکشتم نهایی، استرالیا و اندونزی، که این بازی با نتیجه 4-0 همونطور که پیش بینی میشد به نفع استرالیا تموم شد و استرالیا خیلی راحت و بی‌دردسر تونست از سطح اندونزی بگذره. همونطور که میدونید به خاطر فشردگی این ویدیو و احتمالاً یکم بی اهمیت بودن این بازی ها از یه سریاشون میگذریم. بازی بعدی که ساعت 7:30 8 بهمن انجام میشه بازی تاجیکستان و امارات بوده که 1-1 مساوی میشه و تو ضربات پنالتی تاجیکستان شگفتی سازی میکنه و از سطح امارات میگذره. چرا شگفتی سازی؟ به خاطر اینکه توی تاریخ تاجیکستان خیلی کم پیش اومده که اونا بتونن به مرحله 1/4 برن و اصلا نداشتن که توی تاریخشون برن به مرحله نیمه نهایی که متاسفانه یا خوشبختانه نمیدونم نشد این دفعه هم برن. اما بازی بعدی برمیگرده به 9 بهمن ساعت 3 جایی که عراق آورد و مصاف هم دیگه رفتن و داوری مسابقه را علیرضا فغانی و تیم داوریش بر عهده داشتن که به خاطر جذابیت این بازی و در کنارش حواشی داوری که داشت بریم سراغش. عراق این بازی با سیستم 4-2-3-1 شروع کرد و حکیم درون دروازه ایستاد. ناطق، سولاکا، آیمن، یحیی، علی، آل امری، رشید، یوسف آیمن، علی جاسم، باش و آیمن حسین بازیکنایی بودند که برای استارت و شروع مسابقه توسط سرمربی عراق لاین شده بودند. اما در طرف مقابل اردن با سیستم 3-4-2-1 وارد بازی شد و یزید ابودایی درون دروازه وایساده بود. یازانان عرب، الجالین، نصیب، حداد، آل راشدان و جای آید، المردی، موسعد تماری، الواوان و یازانان نعیمات بازیکنهای استارتر اردن برای این مسابقه مهم و جذاب بودند. و تیم داوری و کمیته داوری این مسابقه هم همونطور که گفتم علیرضا فغانی به عنوان داور وسط و کمکاش بودند. این بازی پرگل و نسبتاً با حاشیه خیلی زیاد تا دقیقه 45 و وقت‌های اضافه نیمه اول هیچ گلی نداشت، چون که در دقیقه 46 یعنی یک دقیقه وقت اضافه نیمه اول یازانان نعیمات تونست دروازه عراق رو باز کنه و اردن رو 1-0 جلو بندازه و این نتیجه تا پایان نیمه اول که هیچ تا دقیقه 68 هم ادامه داشت، تا جایی که در دقیقه 68 ناطق روی پاس گل علی جاسم تونست بازی به تساوی بکشونه. اما در دقیقه 76 فقط چند دقیقه بعد از اون گل آیمن حسین یک گل دیگر رو وارد دروازه اردن کرد و تقریبا نشون داد که عراق توانایی عبور از اردن رو داره. اما طول نکشید، فقط چند ثانیه بعد از زدن اون گل میره برای خوشحالی گل به سمت هواداری اردن، یک خوشحالی گل به شدت تاکسیک و سمی انجام میده و هواداری اردن رو تحریک میکنه. بنابراین طبق قوانین AFC علیرضا فغانی موظف بود که به اون یک کارت زرد نشون بده و کارت زردش هم کاملا درست بود. اما این موضوع کجا خیلی حساس میشه؟ جایی که در دقیقه 45 و 3 دقیقه وقت اضافه یعنی دقیقه 48 آیمن حسین یک کارت زرد دیگه هم دریافت کرده بود و دو کارته بود و اینطوری گلزن و مهاجم درجه یک که نه ولی خوب عراقی ها از دستشون میره. اما باز هم عراقی ها با اون همه اعتراض و
اون علم شنگهی که وسط زمین به پا کردن و ریختن سر رضا فغانی، 10 نفر هم تونستن بازی رو مدیریت کنن، اما تا دقیقه 95. اما در دقیقه 95 دنیا رو سرشون خراب شد. عراق 10 نفره یک گل از یازان العرب دریافت میکنه و یازان العرب بازی رو دو بر دو مساوی میکنه. اما این اتفاق خیلی اتفاق مهمی شاید نباشه، اما اونجا اتفاق خیلی بدی پیش میاد که در دقیقه 97 آل راشدان توی پاس گل راتب گل برتری اردن رو به ثمر میرسونه و اینطوری اردن سوار هواپیمای لوکس پرواز میکنه به سمت مرحله بعدی. اما اینجا اتفاقایی که دیگه خودتون هم میدونین اتفاق افتاد و فدراسیون فوتبال عراق و هوادار عراقی و ریختن سر علیرضا فغانی. اینو در گوشی بهتون میگم، حالا که تا اینجای ویدیو اومدین، تا اینجا هم دیدین، یه لایک بندازین پای ویدیو دیگه، دمتون گرم. یه کامنت هم بندازین پای ویدیو که بگین دوست دارین برای لیگ قهرمانان اروپا هم یه همچین سری ویدیوی درست کنم، و اینکه چنل هم اگه ساب ندارین ساب کنین، دمتون گرم. اما بازی بعدی معروض میشه به 9 بهمن، یعنی همون روز ساعت 7:30 قطر فلسطین، که فلسطین با نتیجه 2-1 از قطر بازنده میشه و قطر طبق معمول که پیش بینی میشد میره مرحله بعدی. اما بازی بعدی 10 بهمن برگزار میشده ساعت 3 ازبکستان تایلند، که ازبکستان با نتیجه 2-1 از سطح تایلند میگذره و ازبکستان هم میره مرحله بعدی. اما بازی بعدی که برگزار شده بازی که میشه گفت به جرأت یکی از بهترین بازی و جذابترین بازی جام ملت‌های سی سال 2023 تو مرحله یک هشتمه، که توی اون بازی عربستان و کره جنوبی به مساف همدیگه رفتن که توش عربستان و کره جنوبی یک بر یک مساوی کردن و توی ضربات پنالتی برنده مشخص شد. حالا برنده کی بود الان میفهمید. عربستان بازی 3-5 شروع کرده بود و احمد علی الکسار درون دروازه ایستاده بود، علی لاجامی، محمد تنبکتی، علی البریهی، محمد خان، محمد الخیبری، ناصر الدوساری، سعود عبدالحمید، محمد البرایک، سالم الدوساری و صالح الشهری بازیکنان استارتر مانچینی برای این مسابقه حساس و جذاب بودند. خیلی جذاب. کره جنوبی در طرف مقابل با سیستم 3-4-2-1 وارد بازی شد و جو هیونگو درون دروازه ایستاده بود. کیم مین جای، کیم یونگو، جونگ سیونگ پیونگ، کیم تاوان، لی جایسون، این بون هوانگ، سول یونگو، لی کان این، جونگ وون یونگ و سون هیون مین به عنوان کاپیتان استارترهای آی یورگن گریزمن برای مسابقه جذاب بودند. توی این بازی جذاب همونطور که پیش بینی میشد گلای کمتری توی وقت قانونی داشتیم و اولین گل ما در دقیقه 46 توی نیمه دوم رقم خورده بود، جایی که ردیف یه پاس گل سالم الدوساری تونست گل اول عربستان رو روی یک اشتباه یا نیمه اشتباه مدافع کره وارد دروازه کره بکنه. اما تیم ملی کره مثل همیشه اون بازی هجومی رو به جلوشون و جلوی عربستان و حتی بازی بعدی مثل استرالیا ارائه ندادن و در نهایت میشه گفت که اون 10 دقیقه آخر واقعا عربستان رو به توپ بسته بودن و نذاشتن حتی از یک سوم دفاعی خودش 18 قدم جلوتر بیاد و این تلاششون در دقیقه 99 نتیجه داد، جایی که گوه سونچون روی پاس گل سول جونگو تونست گل مساوی رو به عربستان بزن و اینطوری بازی بره وقت اضافه. و توی این شرایط که کره خیلی روحیه بهتری داره از عربستان و توی وقت اضافه هم که دو تیم به نتیجه نرسیدن و کره عملکرد بهتری داشت نسبت به دو تا نیمه اول بازی، در نهایت در ضربات پنالتی 4-2 تونست کره جنوبی عربستان شکست بده و سامی ناجی و عبدالرحمن قریب بازیکنایی بودن که برای عربستان نتونستن توی ضربات پنالتی گلی به ثمر برسونن و پنالتی‌هاشون رو خراب کردن. اما بازی بعدی که 11 بهمن ساعت 3 انجام شد بازی بحرین ژاپن بود، که ژاپن 3-1 از سطح بحرین گذشت و اون یه گلی که بحرین زده هم گل به خودی بازیکنای ژاپنی بود که همونطور که پیش بینی هم میشد خیلی زیادتر حتی بتونه ژاپن گل بزنه، تونست ژاپن از سد بحرین بگذره. اما بازی بعدی یا بازی آخر مرحله یک هشتم نهایی مربوط به تیم ملی خودمونه، جایی که 11 بهمن ساعت 7:30 تیم‌های ملی ایران و سوریه به مساف همدیگه رفتن که توی وقت‌های قانونی 1-1 مساوی و همونطور که 80 90 و حتی 99 درصدتون میدونید در ضربات پنالتی برنده مشخص شد. حالا کی برنده شد؟ همونطور که احتمالاً بازم خیلیاتون میدونید بریم ببینیم. اون بازی که احتمالاً خیلی باید راحت‌تر برای ما بود، چون که ما خیلی خیلی زیاد سوریه رو شکست دادیم و حریف اونقدر قدرتمندی نباید باشه واسه ما سوریه طبیعتاً، اما کار ما توی این مسابقه خیلی گره خورد. حالا چجوری بیا بریم ببینیم. ایران این بازی 4-2-3 شروع کرد و علیرضا بیرانوند و درون دروازه وایساد، شجاع خلیل‌زاده، روزبه ششمی، رامین رضایی، نسان هاشمی، سامان قدوس، سعید عزت‌اللهی، مهدی طارمی، مهدی قاطی، علیرضا جهانبخش و سردار آزمون بازیکنان استارتر امین قرنایی یا همون جنرال خان واسه این مسابقه بودند.
اما در طرف مقابل سوریه که حسابی پررویی اومده بود تا بتونه ایران رو شکست بده. و اما ترکیب سوریه اینطوری بود، 4-4-2 سیستم تاکتیکشون بود و احمد مدینه درون دروازه ایستاده بود. اوسو کروما، آل آیان، عبدالرحمن ویس، آل اسد الیاس، اسکویل خام، رمضان، عمر خربین و ابراهیم حسار بازیکنان استارتر سوریه برای این مسابقه بودند. این بازی تا دقیقه 34 گلی نداشت ولی ما خیلی خیلی زیاد سوار بازی بودیم. اما در دقیقه 34 مهدی طارمی از روی نقطه پنالتی گل اول واسه ایران را به ثمر می‌رسونه. اما باز هم سوار بازی بودیم تا دقیقه 63. در دقیقه 62-63 پابلو سپاق با یک قرار رو به جلو مجبور کرد بیرانوند رو که از دروازه خروج کنه و بیرانوند با پا خروج کرد و یک خطا رو انجام داد روی پابلو سپاق و یک پنالتی و یک کارت زرد رو مجبور شد که بخره و توی اون پنالتی هم عمر خربین کم نیورد و گل مساوی رو وارد دروازه ایران کرد و اینطوری بازی به تساوی کشیده شد. اما در دقیقه 91 جایی که ما یکم تحت فشار سوریه‌ای بودیم، مهدی طارمی با کارت زردی که توی دقایق پیش به خاطر تمارس توی محوطه جریمه گل زدن داور دریافت کرده بود، به خاطر خطای دیگه که مجبور بود این خطا رو انجام بده، دو کارت میشه و اخراج میشه که سر این صحنه خیلی بحث شده و منم یک شورت ویدیو در موردش ساختم که میتونید برید و ببینید. در نهایت این بازی با همه فشارهایی که سوریه توی اون وقت‌های اضافه به ما وارد کرد، رفت به پنالتی و توی پنالتی یوسف برای سوریه پنالتیشو خراب کرد و بیرانوند دریافتش کرد و ما توی ضربات پنالتی تونستیم 5-3 به برتری برسیم و بریم مرحله بعدی. البته واسه این بازی یک ویدیوی تحلیل و بررسی و خلاصه بازی جداگونه ساختم توی کانال هست، لینکش هم این بالا میاد، میتونید کلیک کنید ببینید. در کل این از بازی مرحله 1/8 نهایی و تا اینجا همه بازی مرحله 1/4 نهایی مشخص شده، ولی به نظرم به خاطر اینکه تایم ویدیو طولانی نشه 7 بازی باقی مونده رو بذاریم واسه اپیزود دوم، به خاطر همین اینجا میرم و خدافظی میکنم. دمتون خیلی گرم که تا اینجا تماشا کردین. لایک کامنت سابسکرایب فرمایید نشه تا ویدیو بعدی. فعلا مرسی که تا انتها تماشا کردین، دمتون خیلی گرم. لایک کامنت سابسکرایب کانال تو فراموش نشه، خیلی من دلگرم میکنه به کارم. اگر دوست داشتین واسه دوستاتونم بفرستین. پرچمتون خیلی بالاست. تا ویدیو بعدی فعلا خدا نگهدار.